تعلیم امروز از همون اول بگم که مخصوصا مسئولین بدونن، ترساتو برملا کن با یه علامت دستوری محکم، ترساتو از مخفیگاه بیرون بیار. آمین. در زمان جنگ جهانی دوم، ورشو که پایتخت لهستان بود، در طی یک رویداد خیلی عظیمی خیلی شدید آسیب دید. وقتی که ورشو دید که شهرش داره نابود میشه، خیلی قوی قیام کرد. وقتی هیتلر قیام این شهر رو دید، پیشوای آلمان نازی، به طور خیلی جدیتری ورشو رو مورد حملات خیلی زیادی قرار داد. از زمین و آسمون، از زمین و هوا، ارتش آلمان به طرف ورشو اومد و ورشو رو با خاک یکسان کرد، به طوری که فقط 95% از شهر ورشو زیر و رو شد. فقط 5% از اون موند. فقط اینطور گفته شده یه قسمت کوچیکی از شهر ورشو موند و به طور خاص یه ساختمونی توی خیابون اصلی ورشو باقی مونده بود. حتی این ساختمون به طرز خیلی زیادی آسیب دیده بود، به شدت آسیب دیده بود، از بین رفته بود. ولی خیلی جالبه، یه تابلو روی این ساختمان خراب و آسیب دیده گذاشته بودن، نوشته بودن اینجا ساختمان انجمن کتاب مقدس در لهستان شده، که بزرگترین انجمن کتاب مقدس در لهستان. و روی دیوار این ساختمان مخروبه یه تابلوی بزرگتری گذاشته بودن، کلماتی روی اون نوشته بودن که در تمام خیابونهایی که در حال بازسازی بود در ورشو، تمام انسانها، تمام آدمها بتونن این کلمات رو به وضوح بخونن. رو این تابلو اینطور نوشته بود: آسمان و زمین از میان خواهد رفت، لیکن سخنان من تا ابد باقی است. آمین. این تصویر کامل گویا از امید یک شخص مسیحیه. اگرچه دنیا از بین بره، اگرچه دنیا با خاک یکسان بشه، کار مسیح و کلام مسیح تا ابد چیه؟ باقی میمونه. چون که وقتی که مسیح سخن میگه در هر وضعیتی، وقتی حرف میزنه، الان سیمای عزیز شهادت داد، چی میشه؟ ایمان در دلها رسوخ پیدا میکنه به جای ترس. رومیان باب 10 آیه 17 میگه ایمان از شنیدن پیام سرچشمه میگیره. بازم شهادتی که شنیدیم، و شنیدن پیام از طریق کلام خود مسیحه که میسره. آمین. پس بیایم امروز از همون شروع به کلام خدا گوش کنیم، بیایم مسیح رو از طریق کلام زندهش، حیات بخشش، نفوذ پذیرش لمس کنیم. جواب او در هر برهه از زمان ما، به شکای ما، به ترسای ما، کلام مقتدر خداست. آمین. ملاقات با اوست، آگاهی به حضور خداست که امروز بین ماست، به خصوص در این میز عشای مقدس. اگه ترس، شک، ناامنی مثل اون توما در وجودتونه، امروز عیسی مسیح قادر تمام این شکا رو به ایمان تبدیل کنه. آگاهی از حضور مقدس او، همونجور که به توما گفت بیا دستای من رو لمس کن، بدن من رو لمس کن، اینقدر شک نکن. همینجور که در راه امواس شاگردا در غم و اندوه و ترس بودن، خداوندگارشون مصلوب شده، بیان بریم از اورشلیم، رفته بودن هر کدوم دنبال کارشون، شاگردا در بسته بودن رو خودشون از ترس، فقط کلام عیسی مسیح بود و حضور مقتدر او بود که ترسای این شاگردان رو از اونا دور کرد. امروز خدا هم میخواد از طریق کلامش به میان بیاد، از طریق وجود زندهش، از طریق خودش، حضورش، که نه فقط از طریق کلامه، نه فقط عزیزان از طریق احشای ربانیه که یه
سمبل بدن روحانی مسیحه، امروز ما حتی از طریق بدن مسیح، بدن مسیح رو میتونیم لمس کنیم. از طریق بدن مسیح که تک تک ما هستیم میتونیم بدن مسیح رو لمس کنیم عزیزان، میتونیم زخمای عیسی ناصری رو از طریق بدن مقدسش، اون جای سوراخ‌های او رو، از طریق افرادی که از زخم و دردهای بسیاری عبور کردن، امروز میتونیم لمس کنیم تا جان ما در آرامی قرار بگیره. وقتی مشارکت میکنی با کلیسای خداوند، دقیقا همین حکم داره، کلیسا بدن اوست عزیزان. آمین. تو افسوسیان باب 1:23 میگه یعنی پوری او، بدن او یعنی پوری او که همه چیز رو از هر لحاظ پر میسازه. اگه کسی پره، دیگه ترس توش میتونه جا داشته باشه؟ جاهای توهیه، وقتی جاهایی که خالیه ترس میاد توش خیمه میکنه. مسیح امروز در جمع ماست عزیزان، در دوستی و رفاقتهای ما با همه، که میخواد دلهای ما رو قوی بسازه، ترسای ما رو از ما دور بسازه. او هیچ وقت عزیزان همه جوابها رو به یک نفر نمیده، بلکه به هر کس یه قسمتی از جوابو میده، همینجور که دیدیم تو اعمال رسولان، تو بابهای آخر کتاب لوقا به خصوص. هر وقت که ما عقلامون رو روی هم میذاریم، یافته هامون رو الان دیدیم با هم شریک میکنیم، هر وقت پای صحبت همدیگه میشینیم، با همدیگه دعا میکنیم، پیش هم اعتراف میکنیم، شهادت میدیم، اونجا مسیح داره حرف میزنه. آمین. باور میکنید؟ شاگردان شیران ترسیده‌ای بودن که امیدشون رو از دست داده بودن، اما جمع صمیمانه خودشون رو هرگز ترک نکرده بودن. ترسیده بودن اما اینجوری چسبیده بودن به هم دیگه. تو لوقا باب 24:14 میگه چون ایشان در حال مکالمه بودن، با هم دیگه بودن، ناگهان عیسی با ایشان همراه شد. تنها بودن بود؟ مسیح با فرد کار نداره عزیزان. من اصلا این تو مخ من نمیره چون ضد کلامه. من میرم میشینم جلو کانال محبت، کتابم میخونم، انقدر روش کردم. چون با هم در حال مکالمه بودن. مکالمه هم از دید خدا یعنی واقعا مکالمه، تو با خدا مکالمه میکنی، گفت و شنود. یه موقع من با یکی مکالمه میکنم، مثلا همین هفته پیش جمعه با یه خواهری داشتم مکالمه، من یه چیزی گفتم، دیدم اون یه چیز دیگه گفت، من سکوت کردم، گفتم اوکی اون اصلا توی باغ دیگه است، بهتر اصلا هیچ مکالمه ای الان اینجا انجام نخواهد شد، نیست؟ اصلا من توی وادی دیگه هم داشتم، مثلا میخواستم یه چیز دیدم، نه این اسمش مکالمه نیست اصلا. مکالمه ای که شاگردها با هم می کردن و ما قراره با عیسی مسیح بکنیم، یک تصویر زیبایی از کلیساست که عیسی در بین اونها حاضر میشه. آمین. و عیسی حاضر میشه و به تعلیم اونها میپردازه. الان من و شما داریم با هم چیکار میکنیم؟ تعلیم عیسی رو با هم رد و بدل میکنیم. شما شهادت دادیم، من برکت گرفتم، الان داریم گوش میکنیم. چرا؟ چون ترسا و استرابهای ما بره، جاش چی بیاد؟ کلمه خدا. آمین. کلام مقتدر خدا. موافقیم با من؟ دو صحنه خیلی حساس عزیزان، دو صحنه حساس در انجیل وجود داره که من عاشق یکیشم خیلی بیشتر. یکی از این صحنه ها که خیلی از ماها چشیدیم، الان یه گوشه‌ش رو اشاره کرد و خود من بارها چشیدم، باغ جتسیمانیه. یه صحنه دیگه صلیب جلجتاست، صلیبی که روز جمعه برپا شد، بدترین، شنیترین و مفتضح‌ترین رنج‌های عالم و دردها و غم‌های عالم رو داره نمایون می‌کنه. و باغ جتسیمانی که در روز پنجشنبه مقدس، یه همچی روزی، صحنه عزیزان یکی از عمیق‌ترین ترسای نوع بشره، در همین باغ جتسیمانی بود، در میان اون درختان زیبای زیتون بود که عیسی به خاک افتاد
و دعا میکرد و عرق مثل خون از پیشونی مبارکش میامد. اگه ممکنه این جام از من برداشته شه، اما نه به خواهش من بلکه به اراده تو. متی هم همینطور در انجیل خودش با او هم عقیده است، چون همین کلماتو راجب ترس میگه. ترس زیاد اندوهگین بود. متی در باب 26 میگه مضطرب بود، غمگین بود، دست پاچه بود، وحشت زده بود. عزیزان چقدر از این وادی دنیای اورشلیم، دنیای آسمون افرادی دور هستن که باورشون نمیشه که عیسی ترسیده بود. چشاش از زور ترس از حدقه بیرون زده بود. عیسی یک انسان کامل بود و اینو هرگز نباید از ذهنمون دور کنیم. اولین باری که عیسی توصیف شد، ترس او به این شدت در ماجرای طوفان هفته پیش نبود، در اون زلزله طوفان مانندی که اومد. گرفته بود، خوابیده بود نیست؟ عیسی مسیح در ملاقاتش با اون دیو زده نبود که از توی دنیای مردگان بیرون اومده بود. چقدر وحشتناکه یهویی یه مرده از تو خاک بیاد بیرون. اونجا این ترس تجربه نشد، نه وقتی که حتی فریسیای تنگ نظر اونو بردن لبه پرتگاه و میخواستن اونو پرتش کنن پایین، اونجا هم این حال نبود. هیچ جایی عزیزان صدای عیسی مسیح خداوند اینجوری به رعشه در نیومده بود. اینطور عیسی پریشون و مضطرب نبود، اینطور درمانده از ترس نبود. خدا جسم شد و جسم به حد کمال ترس رو تجربه کرد. متوجه هستین؟ چرا این ترس رو تجربه کرد؟ پدر این جام رو از من دور کن. انگار یه ترس وحشتناکی بود تو این جام. جام هممون میدونیم برای نوشیدن به کار میره و در کلام خدا مساوی با خشم و غضب خداست، داوری خداست، پیاله خشم. در ارمیا باب 25 آیه 15 میگه بریم به ارمیا میگه برو این جام شرابی که از خشم من لبریز شده به قوم بگو اگه توبه نکنن باید بنوشن تا آخرینو. تو اشعیا 51 آیه 22 میگه پیاله خشم منه که اگه توبه نکنی تو میخوری و گیج خواهی شد. و یوحنا میگه کسی که خدا رو ترک کنه از شراب خشم پرمایه و خالص او در امان نخواهد بود. عزیزان این جام، این پیاله بدترین اتفاقی بود که عیسی با اون روبرو میشد، چون در معرض غضب خدا، خشم خدا بود. هیچ وقت عیسی مسیح غضب خدا رو تجربه نکرده بود، دلیلی هم نداشت تجربه کنه، چون از ازل تا ابد با خود خدا بود. آمین. هرگز اون مرگ جسمانی رو تجربه نکرده بود که بخواد این ترس رو تجربه کنه، چون دلیلی نداشت، چون یه وجود غیر فانی بود. اما تا ساعتی دیگه قرار بود همه اینا رو به خاطر من و تو تجربه کنه. پسر خدایی که غضب خدا رو، گناه تک تک ما رو، گناه جهان رو به خودش گرفت، پیاله غضب رو که به خاطر گناه های من و تو بود تا تنوشید. عیسی ترسیده بود عزیزان، و کاری که با ترس کرد، با این ترس مهیب کرد، همون کاریه که امروز ما باید انجام بدیم. هفته پیش چی بود؟ پادزهر ترسای ما. عیسی در قایق‌های طوفانی، طوفان زده و زلزله ناگهانی ما که ناگهانی طوفان میاد، ترسا میاد، همچون خوابیدی شامگاه خوشی یا صبح بلند میشی یه طوفانی زلزله میاد، پادزهرش چی بود؟ عیسی در قایق زندگی ما آرامیده. فرمون زندگی ما تو دستای اوست. آمین. عزیزان یه چیزی که پرانتز میخوام باز کنم اینجا، از همین شروع، یعنی باید هفته پیش میگفتم، شروع نیست دیگه، وسطاشه. متد
تعلیماتی که من سعی میکنم از اون روزی که خدا این فیض و بخشیده که بتونم شما رو خدمت کنم یا موعظه کنم، یا گفتم من متخصص روان درمانی نیستم، روان درمانی هایی که انجام شده، مشاوره هایی که شده و خداوند واقعا فیض بخشیده، خودم با چش دیدم چقدر آزادی ها بوده، یا در جنگ های روحانی، تعلیمات جنگ های روحانی، یا همینجور آزادی از ترسا، آزادی از بت های زندگیمون، این نیست که ما متوجه این ترسا بشیم عمیقا، فوکوسمون رو روی ترس بذاریم، روی نمیدونم بت‌های زندگیمون بذاریم. وقتی تو کلیسا یه نفر میاد تعلیم میده که فقط هم از ترس صحبت میکنه، از بت‌های زندگی هی صحبت میکنه، سیگار نکش، مشروب نخور، اینو نکن، اینو نکن، تو احتیاج نداری که این چیزا رو بشنوی، متوجه هستی؟ فقط یه معلم، یه واعظ باید تعلیم بده، دست ما رو بذاره تو دست عیسی. یعنی یه جوری با تعلیمات و با موعظه ها و در اون مشاوره ها و روان درمانی ها ما رو به سوی خدا حرکت بده. آمین. اونجا بت ها چی میشن؟ سرنگون میشن. ما نباید فوکوسمونو روی کسایی که اومدن دیدم پیش من، من هی نگفتم بچگی چی شده، آخ اون روز حامله بود مادرت این ضربه خورد، یک قسمتی اشاره میکنم، ولی بیشتر رو خلقت نوین، خلقت تازه، متوجه هستی؟ برای پیروزی بر تاریکی باید نور رو روشن کرد. متوجه هستی؟ فقط همین. من مثال میزنم، تو ایران وقتی میرفتم نصف شب مثلا یه موقع چراغ حموم دستشویی توش بود، سوسکای کوچیک بود، هی نمیرفتیم بگیم ای سوسک، وای چقدر سوسکه، فقط چراغ روشن میکرد سوسکا میرفت تو سوراخ. متوجه هستین؟ برای آزادی از ترسا، ترسایی که داره رو ما سلطنت میکنه، این هیوله های ترس، باید عیسای قادر متعالو بشناسیم. و این خیلی تفاوت بزرگی داره که اول میگی بیا نترس، بتاد آزاد شو، این گناه نکن، اون گناه نکن، بعد از گذشتت آزاد شی، بعد خدمت کنی. در ادیان ما رو اسیر همین چیزا کردن نیست؟ بعد از خیلی چیزا، سیگار و مشروع، اینا که گناه نیست، انقدر گناه های قلبی ما داریم که اصلا آشکار نشده است. ما رو، کلیسا رو به سوی خدا هدایت کن. چیکار میشه؟ خود بوتا میریزه، ترسا میریزه. مسیحیت میگه وقتی به سوی خدا حرکت کنی طبیعتا بوتی تو تو نمیمونه. وقتی خدای قهرمانتو میشناسی ترسا چی میشه؟ کوچیک و کوچیکتر میشه. آمین. پس اینجا در این تعلیمات من بیشتر سعیم اینه عیسی مسیح رو بلند کنیم، عیسی مسیح و فوکوسمون رو روی خدای قادر مطلق بذاریم. آمین. و امروز پادزهری که خدا به ما میده از طریق خود عیسی مسیح چی کار کرد؟ امروز همون کاری رو باید ما بکنیم در مقابله با ترسمون که عیسی کرد. او دعا کرد، به شاگرداش نیز گفت شما هم دعا کنید. انگار حتی یه بارم کافی نبود، رفت یه بار دیگه دعا کرد. آمین. رفت دید هنوز ترسه مونده، دوباره بار سوم دعا کرد. حتی به دوستانش هم گفت بشینی شما هم دعا کنیم، ای خواب آلوده ها، تا در آزمایش نیافتین چون مرگ شده ها، چون فردا من تموم جمعه است ها، بعد شما ها متواری میشین، پس دعا کنین. من که خداوندم الان سه بار دعا کردم. عزیزان، عیسی مسیح خداوند با بزرگترین ترس زندگی خودش با یه دعای صادقانه پیروزی به دست آورد. دعایی که در فارسی امروز من شمردم، امیدوارم درست شمرده باشم، 17 تا کلمه بود. اگه ممکن است این جام از من بگذره، اما نه به خواست من بلکه به اراده تو. هیچ زوایدی در این دعا نبود، هیچ کلمه اضافه پرتمطراقی نبود، هیچ مدت خاصی نبود، هیچ زمان خاصی نبود. عیسی بیشتر مثل یک بچه، یه پسر بچه کوچولویی که ترسیده در دامن پدر خودش دوید و دعا کرد. الان شهادت دوباره شنیدید. مثل یه بچه‌ای که تو دامن بابای خودش میدوه، نه مثل یه قدیسی که با کلمات پرشکوه، پرتمطراق در معبد خدای قادر متعال بار الها مشغول نیایشه.
که یه موقع من شنیدم من کلمات بلد نیستم، من مثل شما بلد نیستم دعا کنم، میگم همون کلمات کودکانه تو شب خیلی قدرتش از کلماتی که من سالها همجور شد حفظی شده. متوجه هستی؟ دعا معنیش اینه که خودتو ببری، همین الان شهادت شنیدیم، تو اتاق در رو ببندی، خودتو در دامن پدر آسمانی بذاری، دستاتو روی فرمونی بذاری، فرمون زندگیت بذاری که اون قبلا گذاشته. دیدین من تو جنوب بودم، یه پسر بلوند خوشگلی بود که من عاشقش بودم و یک دو سالش بود و فکر کنم و باباش مثلا میگفت بی بریم با هم استیو رانندگی کنیم، این سوق میگه با اون چشای آبی، منم یه قربون صدقش میرفتم اینو نگاه میکرم، مینشون رو پاش، دستشون میذاش رو فرمون، باباه رانندگی میکرم، ولی پسر فکر میکرم خودش رانندگی میکنه، سوق میکرم، باباه میپیچید، بعد این فکر میکرم خودش پیچیده، میخندید، سوق میکرم، بهترین تفریح برای این بود که بره رانندگی کنه. این کارو بکنین، دستاتون رو اون فرمونی بذارین که پدر قبلا گذاشته. پدر حواسش به سرعت ها و پیچ های تند است. اینو یه بار من خودم همینی که دارم میگم خواب دیدم، توی ماشین خیلی پر سرعت میرفت بالا میامد، منم میترسیدم، ولی راننده خونسرد، هیچ وقت یادم نمیره از این سراشیبی ها رد می شد، می آمد تو خیابون اصلی، می گفتم الان دیگه این کامیونه بهش زده، اصلا به طرز عجیبی عبور می کرد، یه هایی دیدم بدون اینکه من صدمه ای ببینم به مقصد رسیدم و تمام اون ترسام بیهوده بوده. این جام را از من دور کن، جام بیماری رو از من دور کن ای خدا، این جام ورشکستگی رو از من دور کن، این جام بیکاری رو، این جام کولت سن و این جام مشکلات زن و شوی رو، این جام که ترس دارم از جواب منفی رو، این جام بیخونگی رو، این جام تلخ ندونستن آینده بچه هم چی میشه، این جام رو از من دور کن. دعای ساده عزیزان باعث پیروزی مسیح به عمیق‌ترین ترسای زندگی شد. آمین. شما هم همین کار رو میتونیم بکنیم، با اون هیولاهای زشت و بدترکیب و سمجی که هر روز میاد در خونه عربده میکشه مثل جولیاد، اون باغها، در اون باغهای جتسیمانی که مذبح دعاتونه، برین اونجا با اون با اونا بجنگین، با خدا حرف بزنین. خداوند نمیخوام این ترس رو داشته باشم، ولی هست، کمکم کن که کمتر بترسم، خدای کمکم کن تا در ایمان بیشتر رشد کنم، خدای فردا پرواز دارم، خواب به چشم نمیاد چون میترسم تروریستا میان سوار هواپیما میشن خرابکاری میکنن، لطفاً منو کمک کن. همین الان بانک زنگ زدن، قسط عقب افتاده، خونه داره حراج میشه، خدا بر سر بچه هم چی میاد، خدایا کمکم کن. من یادم تو ایران واقعا همین 17 تا کلمه رو یه موقع نمیتونستم بگم، فقط میدویدم درو میبستم، فقط میگفتم ایسا، فقط ناله میکردم، اسم او رو صدا میکردم و واقعا میدیدم چقدر قوت میگرفتم. خدایا میترسم از مطب دکتر، الان بام تماس میگیره یا یه چیز ناجوری به من میگه، خدایا اعتماد و توکل منو زیاد کن، به من یاد بده چطور در بحرانها به وقتای آینده بخندم، ترسم و خدا به تو میدم. ترس خودتو دقیقا مشخص کن، از چه چیزی میترسی؟ یه موقع ما میگیم ما میترسیم، مشخص کن، بعد با خدا حرف بزن. وقتی که نگرانی های خودتو در قالب کلمات بیان میکنی، درست مثل اینه که عزیزان از زیر اون پوشش، اون لباس مخفی که تن اون پوشیدی بیرون میاری، بعد معلوم میشه که چقدر مسخره و پوچه ترسای تو. هفته پیش بود که پیش یه خواهر عزیزی رفتم، گفتم برم برای روان درمانی، مدت ها فقط میگم میترسم. گفتم خدا این 6 ماه شاید روان درمانی بخواد، بذاریم سال جدید، الان این ور شلوغه. واقعا وقتی که رفتم، خدا رو شکر میکنم که رفتم، چون خیلی من صحبت با افراد میکنم، خیلی مشاوره هست، میتونم تشخیص بدم، واقعا دیدم
هی گفتم این شده، دیدم خودش هم اصلا مونده چی بگه، یه چیزی که مال چند سال پیشه که فقط همچون مونده بودم گیج. خدای این پس چرا اینجوری به من نشون میداد؟ چی شد؟ جفتمون شروع کردیم به خندیدن. توی یه جای قرار گرفت که مجبور شد با ترساش برخورد کنه، چون پیش خودش فقط تصویر سازی میگن. وقتی که شروع کرد گفتم خب دیگه چی؟ هی فکر کردی چیزی دیگه نیست. یهو گفتش که خونه هم الان نامش دیروز اومده. گفتم این جونت در نیاد، یه همه را منو کشیدی. خب دیگه این فلانی هم انقدر منو دوست داره، ببین نامزدم شدیم. گفتم خب دیدم اصلا داره فقط برکاتو داره میگه. فقط چند دقیقه با هم خندیدیم و خدا رو شکر میکنم که رفتم و واقعا باعث شد چقدر دوتایی با هم پرستش کنیم. اخ آمین که دیگه با خودشه، دیگه رو شد که هیچ چیزی نیست، فقط خودش داره تصویر سازی میکنه. آنها را زیر نور کلمات بیار. اگه این کارو نکنی مثل این خواهر عزیز که هفته پیش تجربه کردن، اگه ترس تو توی تاریکی بذاری، توی سکوت بذاری و ازش فرار کنی، سعی کنی فراموشش کنی، چیز خاصی نیست، ولی با حملات او شدیدتر میشه، چون هر چیزی تو تاریکی بیشتر رشد میکنه. تو تاریکی ریشه ها دیدین چقدر عمیق میشن؟ و وقتی این ترس ها عمیق میشه اصلا خود دیهایی نمیفهمی برای چی میترسیدی، چرا انقدر عمیق شدی؟ چون به جنگش نرفتی، چون رو نکردی، چون مغلوبش نکردی. عزیزان این وظیفه تک تک ماست که پرده ها رو کنار بزنیم، تک تک ترسامونو برملا کنیم. ترسای ما عزیزان مثل اون خوناشام ها هستن، مثل خفاش ها هستن که تحمل نور خورشید رو ندارن و در جا چی میشن؟ مثل اون سوسکا غیب میشن. ترس از امور مالی داری؟ ترس از مشکلات روابطی داری؟ شغلی؟ امنیتی؟ این ترس ها در فکر خودت، از وجود خودت باور کنی. هفته پیش بود چقدر ترس ها رو من اومد و باور کنی، حتی علنی من این کار رو میکردم برای اینکه من عاشق اینم تو فکرم تصویر داشته باشم، با دیگرانم همینجوری دعا میکنم. گفتم دوم به تو رو میگیرم همین الان، این ماری که اونجا گرفتی، قشنگ گرفتی لم دادی، دوم به تو الان میگیرم میکشم بیرون. اجازه نداری تو ذهن من اونجا لونه کنی. علنی دوم به او رو بگیر و از مغز خودت، از قلب خودت بیرون بیار و اعلام کن. عیسی هم میبینی با ترسای خودش با صدای بلند، تو دلش نبود، با صدای بلند اعلام کرد. عبرانیان 5:7 میگه با فریادهای بلند اشکا به درگاه او که قادر به رهانیدنش از مرگ بود دعا و استغاثه کرد. عزیزان تو دلش نبود ها، با دردها، اشکا، اونایی که قابل توجه، کسایی که قورت میدن، انگار خیلی خبره شدیم تو قورت دادن. مرسی الناز جان، ماسک گذاشتن. نه خوبم خوبم، بذار بیرون بیاد. آخه ما کی هستیم؟ هممون یه قومی، من یه قماشیم. همین دعایی با صدای بلند باعث شد که کلمات او شنیده بشه عزیزان و الان توی کلام مقدس خدا ثبت بشه. اگه تو دلش دعا میکنم ما الان یه همچی چیزی رو دیده بودیم؟ دعایی که ما با صدای بلند میکنیم عزیزان قدرت داره، قدرت داره. آوای کلام تو قدرت داره، یه کد مخصوص داره صدای دعای تو. این کد وقتی به آسمون برخورد میکنه درهای آسمون باز میشه. نه خارج از ایمان نمیگم، در ایمان. این کد مخصوص چیه تو صدای ما؟ ایمان ماست. ایمانم نه این که میگه به اندازه یه دانه خردل، به اندازه یه دانه خرده. هفته پیش گفتم ترس با خودش گرد و خاک بالا میکنه. خوابی که گفتم، خواب خواهرمون سارا که پیدا کردم، وقتی اینو خوندم برام هی هر سال یه چیزای عالی باز میشه. ترس با خودش گرد و خاک بلند میکنه. چیکار میکنه گرد و خاک؟ جلوی دید درست تو رو میگیره. و افرادی تو زندگی های ما هستن
که عزیزان تو زندگی‌های ما یا خودمون اول که دشمن اهل هر خانه، دشمن اهل هر خانه خودشه، خودت، این نفس خودته. بعدش هم افرادی که بدبین، افرادی که اعلانات منفی میکنن، افرادی که ایمان اینا هم میتونن گرد و خاک بلند کنن تو زندگی‌های ما. متوجه هستی؟ این گرد و خاک جلوی دید درست روحانی تو رو میبینه. عیسی رو مثل مورچه میبینی، ترساتو مثل قول میبینی. ولی وقتی که در نام عیسی مسیح این ترسا کنار بره، عیسی رو مثل اون شیر قوی اصلان میبینی. عزیزان یادتونه یه بار گفتم این فیلمی که کی گفته اینو؟ درک برنز؟ نه، سی اس لویس یه فیلم ساخته به نام نارنیا. کتابه دقیقا. آفن، هم فیلمشو من دیدم هم کتابشو، که یه مدتی بود شیر در نقش سمبول عیسی مسیحه و یه دختری بود اونجا، اسمش چی بود؟ لوسی. سهش یادمه. اومد بعد چند وقت اصلان رو دیدی، شیر رو دید، یه لوپ شیره رو گره، گفتش که اصلان چقدر بزرگ شدی. اصلان بهش گفتش که ببین کوچولو، خودت بزرگ شدی، من همونی که هستم. وقتی که ما بزرگ میشیم از نظر ایمان نیست، ترسای ما کوچیک میشه. اصلان زندگی ما، شیر سبت یهودای ما، عیسی مسیح خداوند بزرگ و بزرگتر میشه. ترسای ما مثل مورچه زیر این سایه این شیر سبت یهودا هست. آمین. برای ما مسیحیان دعای عیسی عزیزان در باغ جسیمانی تصویری خیلی عمیق از اقدام کلیسا در مورد ترسای ماست. یعنی کلیسا یعنی چی؟ جمع مؤمنین با همدیگه، نه تنهایی. تنهایی اسمش کلیسا نیست. جمع مؤمنین جاییه که ترسای ما عزیزان باید بیان شه، اعلام شه، عریان شه، قدرتشو از دست بده. ترسا باید سرکوب بشه. باید از خاموشی و تاریکی چیکار کنی؟ خرشو بگیری و بیرون بیاری. کلیسای سالم کلیسایه که ترسای ما در اون به وسیله کلام خدا، کلام خود عیسی مسیح، همون چیزی که از اول گفتم، باید نابود بشه. جایی که با شمشیر روح خدا، کلام خدا و به خصوص مزامیری که موضوع اونا ستایه و سوگواریه، باید این ترسا نابود شه. آمین. قلب این ترسا باید شکافته شه، زیر نور کلام خدا باید ذوب شه. آتش ترسای ما که آتش به جون ما میاره. کلاله چقدر قشنگ گفت، پشت ستون فقراتم یهو آتش میگیره، داغ میشه. چجوری باید این خاموشه؟ با عشقای سوگواری و آبشار نیایش و ستایش. آمین. وقتی تو عشقای سوگواری رو میریزی، اجازه میدی عشق بریزی، چی میشه بعدش؟ این آبشار نیایش و ستایش تمام اون تمونده های ترسا رو خفه میکنه. آمین. تمام اون آتش ترسا رو عزیزان خاموش میکنه. این دفعه که دچار ترس و دلهوره شدی، خودتو به یکی از دوستات برسون، دوستای خداجو، خدا ترس. ترستو به او ابراز کن. کسایی رو پیدا کن که مثل پتروس، یوحنا و یعقوب هستن. البته امیدوارم بیشتر از بهتر از نسخه اصلیش باشن، تو خواب نرن، توی جاهای دیگه سیر نکنن. آمین. هرگز تو نباید و لزومی نداره که با ترسای خود تنها بمونی. شخصی خیلی جالب بود این داستانی که خوندم، براتون میگم. چرا اینو بهتون میگم؟ چون خودم باش بارها روبرو شدم. داستان خود من بود و حتما داستان شماست. شخصی تعریف میکرد که از اومدن نامه به خصوص توی هامبورگ، به خصوص افرادی که مثل من زبان آلمانی خوب بلدیم ولی زیاد خوب بلد نیستیم، چی میشه وقتی نامه ها میاد؟ تنمون اینجوری میلرزه. مخصوصا عزیزان
وقتی نامه از کجا میاد؟ امورات اداره مالیات. و یک بار که این بیچاره خیلی صدمه خورده بود و یه نامه اومد دوباره از اداره مالیات، خیلی ترسیده بود، گفت اصلا بازش نمی کنم، چون اصلا معلوم نیست الان دوباره چقدر برای من اومده، چقدر برای من باید پول بدم، از کجا پول بیارم، ای خدا چیکار کنم. بالاخره 5 روز گذشت. بعد 5 روز با ترس و لرز نامه رو باز کرد، در کمال تعجب یه چکی رو از سازمان امور مالیات رسیده بود که به او بدهکار بود. فکرشو بکنین عزیزان، 5 روز تمام زندگیش از ترس بیجا تلف شده بود. متوجه هستین؟ در زندگی ما هم عزیزان، فقط تعداد کمی از هیولاها، جولیاتها، نبوکدنصرها هستن که ارزش ترسیدن رو دارن. آمین. من و تو به عنوان پیروان عیسی مسیح خداوند از دارایی خیلی بزرگی برخورداریم. این دارایی چیه؟ که آخرش همه چیز خوب میشه. اگه خوب نشد، یعنی هنوز آخرش نیومده. عزیزان، من و تو به عنوان پیروان مسیح از دارایی بزرگی برخورداریم. این دارایی اینه که مسیح اپاتشای خل سلاح نشده، مثل پیامبران تو قبر نمونده. امتیاز بزرگمون اینه که هنوز رومیان باب 8:28 از کلام خدا حذف نشده. آمین. مشکلات ما عزیزان فرصتیه برای عمل با شکوه خدا. اسارت یوسف که چقدر تو ترسا بود چی شد؟ باعث شد قومی از قحطی بیرون بیاد. جفای دانیال، ترسای دانیال، یادتونه کی مثل دانیال ترسیده؟ تا حالا میتونست بترسه، تبدیل به چی شد؟ ارتقاء مقام. مسیح چی؟ از طریق نوعی بارداری عجیب و آبروبر به این زمین اومد. اعدام ناعادلانه عیسی مسیح جهان رو عزیزان از مرگ و نیستی نجات داد. تعلیم کلام اینه که در نهایت هیچ فاجعه ای نمیتونه عزیزان موی از سر ما کم بکنه. اگه کم شده باید کم میشد، اون موهای اصلی نباید کم بشه. چرا؟ چرا عزیزان؟ چون عزیزان تا حالا کسای صادقانه که شده که مثلا تو تاریکی راه برین احساس کنی یکی پشت سرتون داره یواش میاد، بعد بترسین این بغل دستی من؟ آره شبا در گذشته. آره احساس کرد تو تاریکی داری راه میری، ساعت 11-12 شب، من خونمون تو فدل بود، یه موقع سمینارا تا 11 طول میکشید، یهو میرفتم احساس میکردم، البته خدایش نمیدونم چرا، اصلا من نمیترسیدم، ولی این ترسا رو بارها تجربه کردم و دیدم. عزیزم یعقوب بغل دستیم عزیزم، میخوام یه چیزی بهتون بگم. این دفعه که دارین راه میرین تو تاریکی، 2 نفر داره دنبالتون راه میاد، دو نفر داره دنبالتون حرکت میکنه. هر دفعه که دارین تو تاریکی دارین میرین، نمیدونم هر جایی که دارین میترسین، دادگاه دارین میرین، خانم بغلیمون دادگاه قراره بیاد، خانم جان، اون یکی خانم جان که اون بره یه چیز دیگه قراره بشه، خب دو نفر همواره دنبال شما هن. یه مادره، یه پسر. کیه این شخص که در همه لحظات دنبال شما هست؟ اسم خاصی داره، اسمشون نیکو خانوم و پسرش آقا رحمته. نیکویو رحمته دنبال شما. مزمور 23 آیه 6، هر آینه نیکوی خانوم و پسرش رحمت، همانا نیکویی و رحمت تمام روزهای زندگیم از پشت سر من خواهد اومد. آمین. به وسیله روح قدوس خدا ما رو یتیم نمیذاره، ما رو رها نکرده در تاریکی ها، در هر جایی. نیکو خانم و آقا رحمت به وسیله روح قدوسش هرگز ما رو، اگه جرأت داری یه بار دیگه بگو میترسم.
عادت باید بکنی به این همراهان دلسوز. عادت کن به این مونسای جانت، چون خدا هیچ وقت ما رو تنهایی جایی نمیفرسته. آیا در آستانه یه تغییر بزرگی؟ آیا یه نامه‌ای برات اومده قرار دادگات بشه؟ آیا یه فصل جدیدی در زندگی زناشویی شروع شده؟ آیا ناامنی، دیوارها داره میلرزه، همه چی به نظر دهار ویرون شدنه؟ آیا شاخ و برگ‌های زندگی داره رنگ میگیره، داره پاییزی میشه، کم کم داره به زمستون کشیده میشه؟ پیام آسمون بسیار روشنه. هر چیزی هم که تغییر کنه، هر چیزی که عوض شه، کلام خدا که خود عیسی مسیح تا ابد پا بر جا و پایداره. و در سفر زندگی ما روح القدس از طریق نیکوی خانوم و آقا رحمت همواره و همواره در پی ما خواهد بود. تمام بناهایی که خودمون بنا کردیم میریزه پایین، شهرهایی که خودمون داریم به زور پاسبانی میکنیم فرو میریزه. آمین. مثل همون بنایی که در ورشوه، ولی کلام خدا، حضور خدا پایداره تا ابد در زندگی ما. ما توسط نیکویی و رحمت خدا که همه جا با ما خواهد اومد، همیشه و همیشه محکوم به پیروزی هستیم. آمین. پس بیان با هم بگیم: هر چه پیش آید خوشایند، هر چه پیش آید خوشایند. قبولش کن تو هر وضعیتی که هستی، بپذیرش. آمین. مقاومت نکن، چون آخرش همه چیز خوب میشه. آمین. اگه خوب نشد، هنوز آخرش نشد، هنوز آخرش نشد، چون آخرش همه چیز خوب میشه. و تو آخر این مونس جان ما روح القدس و نیکوی و رحمت خدا همانا در پی ما خواهد. بذاریم چشمامونو ببندیم.